به گزارش رسانه‌های ایران، سپاه پاسداران به دفتر حزب دموکرات کردستان در استان اربیل عراق حمله موشکی کرد. کردها میگویند دست کم 11 نفر کشته شدند، 10 نفر هم زخمی شدند، از جمله مصطفی مولودی دبیرکل حزب و خالد عزیزی دبیرکل. پیشین منابع رسمی در ایران هنوز این خبر را تایید نکردند. علی کریمی، تحلیلگر مسائل کردستان عراق از لندن. با ماست آقای کریمی. با وجود اینکه منابع رسمی هنوز این خبر را تایید نکردند، ولی همه جا صحبت از این میشه که این حمله سپاه بوده و این بزرگترین حمله بوده در یک دهه گذشته بر مواضع این حزب. فکر می‌کنید چرا این حمله صورت میگیره؟ اجازه بدید قبل از هر چیز سلامی گرم به شما و همه بینندگان SBC ارسال کنم و همچنین تسلیت عمیق خود را به خانواده این سه جوان بیگناه رامین و زانیار و لقمان تسلیت بگم. همچنین به تمام جانباختگان امروز حزب دموکرات کردستان که بر اثر اصابت موشک‌های جمهوری اسلامی ایران از راه دور جان باختند. بله، حقیقت همونطور که فرمودید این خبر بسیار موثق است و این خبر تمام دنیا را گرفته. حقیقت این از امروز ساعت 10:45 به وقت محلی اقلیم کردستان جمهوری اسلامی با هواپیماهای بدون خلبان و موشک‌های راه دور و کاتوشا از خاک ایران، از خاک کردستان ایران به مقرهای حزب دموکرات کردستان حمله کردند و متاسفانه در این حمله تعدادی بیگناه زخمی و کشته شدند. همچنین تعدادی از کادرهای بالای حزب دموکرات، حدود 6 نفر از اعضای کمیته مرکزی کشته شدند. بله، این از کسی پنهان نیست. در طول 40 سال حکومت دیکتاتوری و آتش و خون جمهوری اسلامی بر سر مردم ایران و به خصوص مردم دست کشیده کردستان چه ظلم مستمری روا دیده است. مردم کردستان و احزاب سیاسی در کردستان از روز بر سر کار آمد این حکومت خواستار حقوق سیاسی و مدنی و انسانی و فرهنگی خود هستند. متاسفانه در جواب این خواستهای حقوقی و شرعی و انسانی حکومت اسلامی با توپ و تانک و جهاد مشهور آیت الله خمینی که 28 مرداد سال 59 بود حمله به کردستان حمله کرد. آقای کریمی، البته یکی از دلایل حمله سپاه پاسداران اگر که واقعا تایید بشه که این حمله به کار سپاه بوده این هست که به هر حال حزب دموکرات خلق هم از 3 سال پیش حمله مسلحانه خودش رو آغاز کرده. حزب دموکرات کردستان، معذرت میخوام، از 3 سال پیش حمله مسلحانه خودش رو آغاز کرده. چرا این حزب دست به حملات مسلحانه میزنه و چه خطری برای ایران محسوب میشه؟ ببینید دوست عزیز، من بارها در همین برنامه شما هم گفتم، در بسیار با همه فعالین سیاسی کرد و احزاب اینو با صراحت گفتن. این 3 سال نیست، حدود 40 سال است که مردم کردستان مقاومت میکنن، مقاومت مسلحانه کردن. این چیز تازه‌ای نیست و این خیلی خیلی حق شرعی و قانونی هر ملتی است که وقتی کسی به اونا حمله میکنه، کسی اونا را قتل عام میکنه. همین دیروز پریروز بود از تلویزیون‌های شما سالگرد قتل عام قارنا و قلاتان بود که مردم 2 تا ده بیچاره فقیر بیگناه را قتل عام کرد آقای آیت الله حسنی از رضاییه. ببینید این امروز و دیروز نیست. به نظر من این فقط بهانه ای است که خیلی ها اینو میگن و دوباره میگن که چرا به جمهوری اسلامی از به طریق مسلحانه حمله میکنن. به حقیقت این مقاومت ملت کرد است. جنبش مقاومت خلق کرد از سال 58 59 شروع شده و تا حالا هم ادامه داره، ولی در مدتی در بعضی از دورانها بسیار خاموش بوده، بسیار به خاطر کلی مصالح اقلیم کردستان کردهای ایران بی صدا بودن، خودشونو مخفی کردن یا خودشونو به کارهای سیاسی مخفول کردن و همین که اونا امروز 3 تا از جوانان بسیار بیگناه ملت کرد رو اعدام کردن. پس چرا کسی نمیپرسه آقای جمهوری اسلامی چرا این 3 جوان رو کشتی؟ به خاطر عقاید؟ در کجای دنیا مردم و جوانان رو به خاطر عقاید میکشن؟ به نظر من مردم کردستان، همه احزاب کردستان هیچ کار غلطی نکردن به جز دفاع از خودشون. و شما فکر میکنید که ادامه این روند واقعا کمکی به کردها میکنه؟ مبارزه مسلحانه و در پاسخ حملات ایران و واقعا هیچ راه حل دیگه وجود نداره؟ ببین، ما
قبل از همه و بیشتر از همه صدا کردیم و محاور کردیم که راه حل مسلحانه راه درستی نیست. ما نمیخواهیم جنگ بشه. ما فقط و فقط ملت کرد دنبال حقوق قانونی و سیاسی و فرهنگی خودشون هستن. ولی وقتی که این مسئله ساده، این سوال ساده رو آقای بنی صدر مثل به مانند اولین رئیس جمهور ایران قبول نکرد و در جواب این خواسته های بر حق ملت کرد گفت من دستور میدم به تمام سربازان دولت ایران که پوتین ها را از پا در نیارن تا قائله کردستان رو خاموش کنند. قائله‌ای در کردستان نبود واقعا. من خودم یکی از فعالین آن زمان بودم و الان هستم که واقعا هیچ قائله‌ای نبود. ما می‌خواهیم با تمام مردم ایران، حتی همسایگان ایرانم، در صلح و آشتی زندگی کنیم. ولی منم حقوق دارم، منم حق دارم که از حقوق خودم دفاع کنم. وقتی که اونا میان قتل عام در دهات کردستان به راه میاندازن، قصاب خونه در عمق خاک عراق حتی به راه میاندازن، این اجازه از مبتدی ترین حقوق این مردم است که از خودشون دفاع کنن. به نظر من وقتی که جمهوری اسلامی هر دم از راه میل و نمیدونم چی بگم میاد پولبران کردستان رو از راه دور با تکتیر اندازی میکشه، به خاطری که اون رفته به خاطر یک لقمه نون، و جوانانی که به خاطر فکر سیاسی یا فکر ایدئولوژی خودشون کاری میکنن یا اعلامیه‌ای میخونن، اونها را در رضای شهر و زندانهای دیگر ایران اعدام میکند. آیا شما میگید این درست است که این مردم از حقوق انسانی و اولیه خودشون دفاع نکنن؟ به نظر من چرا ایران حل داره، ولی ایران سران جمهوری اسلامی دست به آتشی بردن که خودشونو میسوزونه. خیلی ممنونم. معذرت میخوام آقای کریمی، وقت برنامه دیگه بهمون اجازه نمیده که این صحبت رو ادامه بدیم، ولی خیلی ممنونم از شما و صحبتتون با ما. علی کریمی، تحلیلگر مسائل کردستان عراق از لندن. خیلی ممنون.